استقلال دولتی برای خلق تاجیک مرحله نوی تاریخی را آغاز بخشید که در آن بنیادکاری و سازندگی به هدف اساسی رشد کشور تبدیل یافت. در دوران صاحب استقلالی شهر و ناحیه‌های مملکت از جمله ولایت سوخت سیمای خود را کلاً تغییر داده، انفراستراکچور اجتماعی و اقتصادی به سطح صفتا نو برآمد. امروز در شهر و ناحیه‌های ولایت سوخت بناهای بلندشانه زمانوی، مؤسسه‌های تعلیمی تا مکتبی و تحصیلات میانه، انشاءات تندرستی، گلگشت و خیابان‌های زیبا و راه‌های معاصر بنیاد گردیده، شرایط زندگی مردم به مراتب بهتر شده است که این همه ثمره سیاست سازنده و دوربینانه رهبریت عالی دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان میباشد. واقعا در 35 سال دوران صاحب استقلالی کشور ما بسیار دستاوردهای نظررس مشرف گردید. این همه دستاورد و پیشروی‌ها قبل از همه با سیاست پیش گرفته اساسگذار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان علاقمند است. واقعا در همه سمت و ساحه‌های هم اقتصادی و هم اجتماعی مملکت ما امروز شاهد آن گردیده ایستاده‌ایم که مؤسسه‌های نوی تعلیمی و تندرستی و دیگر جبهه و ساحه‌ها با پیشرفت‌های نظررس نائل گردیده ایستادند. با اطمینان گفته می‌توانیم که تا جشن 35 سالگی استقلال کشور ساکنان ولایت سوخت نیز با دستاوردهای نظررس این جشن بزرگ ملی را استقبال خواهند گرفت و در رشد همه سمت‌های اجتماعی اقتصادی مملکت سهم مناسب خود را می‌گذارد. آبادانی و سازندگی رسالت مردم تاجیک به حساب رفته با مقصد سزاوار استقبال گرفتن صنایع فرخنده و ملی در تمام قلمرو کشور، خاصه ولایت سوخت همساله تجدید و نوسازی و بنیاد انشاءات گوناگون اقتصادی و اجتماعی اوج تازه میگیرد. ساکنان سربلند ولایت با شکرگزاری از صلح کامل، امن و ثبات جامعه و دستگیری‌های دولت و حکومت در پیشرفت مملکت و انجام دادن کارهای سازندگی سهمی باسزا گذاشته، هر یک در این سمت از خود فعالناکی بیشتر نشان می‌دهد. با افتخار 35 سالگی استقلال دولتی در ولایت سوخت، بنیاد سلسله انشاءات گوناگون ساحه از قبیل مکتب و کودکستان، مؤسسه‌های ساحه تندرستی، مرکزهای سودا و خدمترسانی، کارخانه‌های صنعتی، چایخانه، کاشانه حسن بنیاد گردیده، خطهای آب و برق کشیده می شود. کارهای آبادانی و سازندگی را امروزها می توان در تمام شهر و نواحی ولایت مشاهده کرد که همه در پرتو دستور و سپارش و هدایت‌های اساسگذار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان عملی گردیده. هدف فراهم آوردن شرایط ارزنده زندگانی به هر ساکن کشور به شمار می رود. در ولایت سوخت از طرف رهبریت مقامات اجرایی حکومت دولتی این ولایت تدبیرهای مشخص در این سمت اندیشیده شده، سلسله انشاءات مهمی ساحه‌های اقتصادی و اجتماعی به استفاده داده می شود. تا این مرحله در ولایت سوخت از 12000 انشاءات به نقشه گرفته شده، زیاده از 12500 عدد آن ساخته به استفاده داده شده که اجرای نقشه بیش از 103% را در بر میگیرد. برابر این مسئولین عزم دارند تا جشن فرخنده ملت با زیاده از 3000 انشاءات ساخته مورد استفاده بری قرار داده، اجرایش را تا 15000 انشاءات رسانند. امروز ساکنان شرفمند ولایت سوخت با شکرگزاری از نعمت صاحب استقلالی و در فضای امن و آسایشته زندگی کردن تلاش دارند با بنیاد انشاءات مهم و ضروری سطح زندگی خود را باز هم بهتر نمایند و جشن مقدس ملی 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان را با دستاوردهای ارزنده، روحیه سازنده و نیت‌های نیک استقبال می‌گیرند.